اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ان الله و ملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیه و سلموا تسلیما. اللهم صل علی محمد و آله و عترته بعدد کل معلوم لك. خدمت معاصرین صنف سوم که ما سلام عرض میکنم. امیدوارم که در اوقاتتان به خوبی خوشی سپری بشه. در خدمت شما قرار دارم با تدریس کیمیای تحلیلی مقداری و در این جلسه انشاءالله میخوایم یک مثال راجع به تحلیل حجم سنجی براتون حل کنیم. این مثال که از در کتاب چارلز میتیمر وجود داره. در کتاب چارلز میتیمر آدرس براتون میدم. در کتاب چارلز میتیمر صفحه 219 جلد اول میباشه. ما صورت مسئله رو براتون قرائت میکنم. مثال نمونه از سرکه به وزن 25 گرم که حاوی اسید استیک است همراه چند قطره فینولفتالین به عنوان شناساگر. که در اینجا شناساگر که یک لفظ ایرانی است، خب منتها ما به زبان خود ما چی میگیم؟ ایندیکاتور میگیم. به عنوان شناساگر در یک فلکس قرار داده میشه و محلول 0.46 مولار سدیم هیدروکساید به آن علاوه میگردد. پس از افزایش 37.5 میلی محلول سدیم هیدروکساید، محلول به رنگ ارغوانی در میاد. نشانه پایان عملیه تیتریشن کتله تیزاب سرکه را چی کنید؟ پیدا کنید. خب بچه‌ها برای حل مسئله ما مجبور هستیم به مسئله حالت چی بدیم؟ عینی بدیم. در اینجا که اصلا ما چیز کردیم، اینا میری ترسیم کردیم، صورت مسئله ترسیم کردیم و داده ها رو در اینجا به اصطلاح قرار دادیم. شما میتونید قسم عملی هم در لابراتوار اینا تو چی کنین؟ اجرا کنین که در واقع خودش فلکس است یا ارلین ماین میباشه. 25 گرم سرکه رو ما اینجا علاوه میسازیم. در لابراتوار تیزاب سرکه ما داریم ولی که سرکه نداریم. در اینجا در واقع چی گفته؟ سرکه. میتونیم از این تیزاب سرکه در واقع چی کنیم؟ مقدار مجهولش بگیریم و به جای 25 گرم در واقع استفاده کنیم. خب به هر حال از مسئله دور نشیم. منظور ما در واقع اینجا چی است؟ سرکه می باشه. این کار ما میتونیم در واقع چیکار انجام بدیم؟ ان شاء الله بسیار به سادگی اجراش چی است؟ عملی 25 گرم سرکه ما در واقع در اینجا داریم. تیزاب سرکه وجود داره. محلول ایندیکاتور فینولفتالین مطابق با راهنمایی قبلی که خدمتتون بیان کردم میره در واقع تعیین میکنیم. تنها چند قطره محدود از این محلول ایندیکاتور رو اینجا علاوه میسازیم. فینولفتالین که است در واقع با تیزاب سرکه که است وقتی که در تعامل به اصطلاح قرار میگیره رنگ خودش رو به اصطلاح تغییر نمیده یا اینکه بی رنگ هست. فلهذا در اینجا بسیار خوب میتونیم در تیتریشن انجام بدیم. وسیله که از بیورت در واقع میباشه. خب در بیورت ما در واقع شیر دهن است، به این محلول قرار داریم. وقتی ما عملی تیتریشن در واقع بچه انجام میدیم شیر بیورت چی میسازیم؟ باز میسازیم. آرام میمانیم که مثلا قطره قطره بشه کنه. هیچ وقت عجله نمی‌کنیم. میمونیم چی؟ قطره قطره بشه که بعد از روی خود را توسط گیرام ما محکم کردیم و آرام بسیار به آرامی در واقع این فلکس چی می‌کنیم؟ تکان میدیم تا که در واقع چی تعامل بسیار با آرامی شه به صورت بپذیره. خب نظر به گفته این مسئله که هست ما اینجا یک محلول استاندارد داریم. این محلول مجهول ماست که غلظتش می‌خوایم تعیین کنیم و این یک محلول چی؟ استاندارد ماست که این محلول استاندارد ما در واقع چی است؟ سدیم هیدروکساید یا یک محلول استاندارد که محلول استاندارد ما در واقع سدیم هیدروکساید 0.46 مولار هست. خب این ما قبلا توسط یک محلول چی کردیم؟ استانداردش اصلاح کردیم و روی این غلظت ما چی هست؟ مطمئن هست. خب اینا رو در حل مسئله که هست میگه وقتی که ما عملیه تیتریشن انجام میدیم نقطه پایان تیتریشن و یا ای که در واقع منظور از نقطه پایان تیتریشن چی است؟ تغییر رنگ ایندیکاتور وقتی در واقع میشه که به مقدار 35.5 میلی سدیم هیدروکساید چی شده باشه؟ مصرف شده باشه. در اون لحظه وقتی که ما دیدیم عملیه تیتریشن انجام دادیم آرام میمانیم که قطره قطره در واقع سدیم هیدروکساید چی علاوه شد. وقتی قطره قطره در واقع علاوه شد یک دفعه فکر ما چشم ما دیدیم به صدا فلکس است. دیدیم که تغییر رنگ رخ داد. عاجل شیرش چی میکنیم؟ بسیار بسته میکنیم که دچار به اصطلاح خطا نشیم. اینال نظر به داده هایی که در واقع در این مسئله وجود داره ما میتونیم بسیار به سادگی غلظت سدیم هیدروکساید غلظت در واقع تیزاب سرکه را چی کنیم؟ محاسبهش انجام بدیم که ما در اینجا در واقع محاسبهش انجام دادیم. منتها برای محاسبه تیزاب سرکه در قدم اول ما ضرورت داریم که تعیین کنیم. چرا که در اینجا یک تعامل کیمیایی است بچه‌ها.
تعامل کیمیایی بین چی؟ بین در واقع تیزاب سرکه که جزء اصلی سرکه است CaCH و در واقع چی است؟ سدیم هیدروکساید میباشه. در اینجا یک تعامل است. فلازم ما معادلی رو نوشته میکنیم. در معادله که ضرایب استوشیومتری است، ضرایب یا به عباره دیگه ما باید از ضرایب چی استفاده کنیم؟ ضرایب مولی. فلهذا در قدم اول ما ضرورت داریم که مقدار مول سدیم هیدروکساید در 37.5 میلی با غلظت 0.46 مولار چی کنیم؟ تهیه کنیم. وقتی مقدار مول تعداد مول های سدیم هیدروکساید با اینی حجم با اینی غلظت در واقع به دست آوردیم، بعد از اون در معادله در واقع تعامل و یا تاثیرپذیری سدیم هیدروکساید و تیزاب نمک قرار میدیم. از اونجا در واقع مقدار مول مصرفی تیزاب سرکه را چی میکنیم؟ در واقع به دست میاریم و او را با در نظر داشت کتله مولکولیش میتونیم گرم های تیزاب سرکه را چی کنیم؟ به دست بیاریم. این شکل ببینید که به این صورت ما گرفتیم که یه ذره خوبتر براتون چه معلوم بشه. خب اینا رو محاسبات شما در اینجا انجام دادیم، خدمتتون بیان کنم. در مرحله اول، یعنی ما در مرحله اول برای محاسبه کتله تیزاب سرکه بچه‌ها مجبور هستیم چی رو انجام بدیم؟ مجبور هستیم در واقع به این صورت مجبور هستیم که تعداد مول های سدیم هیدروکساید در اون حجم میلی سدیم هیدروکساید که مصرف شده چیکار به دست بیاریم. در اینجا من تو یک سیستم روش تناوبی رو در واقع به کار میبرم که خیلی ساده تر هست نظر به راه حل هایی که در واقع در کتاب چازمیتیوار وجود داره. این راه حل بسیار ساده تر است، از لحاظ تناسب ما اینو میتونیم استفاده کنیم. این حالت استاندارد ماست. من اینجا میگم یک مول سدیم هیدروکساید بر 1000 میلی محلول، یک مول سدیم هیدروکساید بر 1000 میلی محلول، یک محلول چند مولار است؟ یک مولار است. تعریفش است حالت استاندارد است. و اگر ما بخوایم در واقع غلظت سدیم هیدروکساید در واقع چیکار سدیم هیدروکساید مصرف شده را تعداد مول های سدیم هیدروکساید مصرف شده استفاده کنیم، چیز بعد محاسبهش کنیم. اینجا من نوشته میکنم که ثابت از حالت استاندارد است. این حالت متغیر است. 37.5 میلی از هم حجم سدیم هیدروکساید شده که عملی تیتریشن مصرف شده. کدام غلظت در 0.46 مولار. خود تعداد مول های چند است؟ x است. اینجا مول است، اینجا مول است. به یک واحد ها باید یکی باشه. در اینجا میلی است و اینجا در واقع چی است؟ میلی است. یعنی واحد ها یکی است. اینجا مولارت است، اینجا مولارت است. کل واحد ها یکی است. این در واقع به صورت من نوشته میکنم به صورت تناسب، یعنی نوشته میکنم 0.46 مولار ضرب 1 تقسیم 1000 و x ضرب 1 تقسیم 37.5. این هم خودش یک تناسب است، هیچ کدام مشکلی در واقع چی به وجود نمیاره. بعد از اون وقتی که به این صورت نوشته کردیم این عبارت در واقع چی میشه؟ به دست میاریم طرفین وسطین میکنیم، طرفین وسطین کنیم بسیار به سادگی x شه به دست میاریم که x اینجا 0.025 مولار هست. ابدا چند 25 مولار در واقع چی میباشه؟ هسته. یا ای که مول هسته. شما اشتباه نکنید که استاد در اینجا برای ما گفت ما این مول به دست میاریم، ولی که در اینجا مولار نوشته کرد. مولار بچه اون مول فیلیتر است. چی هست؟ مول فیلیتر است. یعنی که ما میتونیم غلظت سدیم هیدروکساید مصرفی را مصرف شده را 0.25 مولار بگیریم و یا ای که میتونیم بگیم که غلظت سدیم ها تعداد مول های سدیم هیدروکساید مصرفی 0.25 هست مول هست. این را به دو طریق میتونیم در واقع چیکار قرائت کنیم. این بگیم که 0.25 مولار یا ای که بگیم 0.25 مولار یا ای که بگیم 0.025 مول فی لیتر. هر دو صورت میتونیم در واقع چیکار استفاده کنیم. خب این مرحله اول بود، یعنی تعداد مول های سدیم هیدروکساید ما در اینجا به دست آوردیم که چند شد؟ 0.025 تعداد مول های سدیم هیدروکساید چی مصرفی عملیه تیتریشن 0.025 در واقع چی شد؟ مولار شد یا مول فی لیتر. این مرحله اول. در مرحله بعد ما میایم در واقع از معادله استفاده میکنیم. خود اینجا تعامل بین سدیم هیدروکساید و در واقع چی هست؟ تیزاب سرکه میباشه. تعامل در واقع بین بانک میره تو بگیریم که خوبتر معلوم بشه. تعامل بین سدیم هیدروکساید و در واقع چی هست؟ تیزاب سرکه. تیزاب سرکه من نوشته میکنم CaCH به همراه سدیم هیدروکساید برای ما چی میده؟ در واقع سدیم استیت برای ما میده، به همراه چی؟ آب تولید میشه. ایناله از ضرایب مولی استفاده میکنیم. ضرایب مولی یا ضرایب استوشیومتری استفاده میکنیم. میگم یک مول تیزاب سرکه. منتها پیش از این بچه‌ها این معادله رو بیلانس میکنیم. خب
پیش از این معادله رو بیلانس میکنیم، بعد از یک قاعده رو مد نظر میگیریم. اینجا معادله ما خود به خود بیلانس است. یک مول اینجا، یک مول از تیزاب سرکه، یک مول از در واقع سدیم هیدروکساید داریم، اینجا یک مول از سدیم اسیدی و یک مول آب تولید شده. یعنی معادله بیلانس است. قبل از حل باید ما معادله رو چی کنیم؟ بیلانس کنیم. خب ایناله من اینجا نوشته میکنم اینمی ضریب استیشومتریش مد نظر میگیریم، یک مول از تیزاب سرکه، یک مول سدیم هیدروکساید معادل هست با هم دیگه. یعنی اگر ما در 0.00725 مولار یا مول فی لیتر از سدیم هیدروکساید که در عملیه تیتریشن در واقع مصرف شده مد نظر بگیریم، در اون صورت x مقدار چی داریم؟ تیزاب سرکه باید در واقع به صورت مجهول موجود باشه که این x مقدار ما چند است؟ در ضرب میکنم تقسیم بر این میشه 0.01725 مولار یا مول فی لیتر در واقع چی هست؟ غلظت تیزاب سرکه مجهول ما می باشه. خب بعد از اینکه در واقع مولش ما به دست آوردیم، اینجا توجه که منوشته کرده مولار اون مول فی لیتر هست، هیچ کدام مشکلی چی هست به وجود نمیاد، چی بگیم مول فی لیتر، چی بگیم در واقع چی مولار. خب در مرحله بعد ما در واقع این غلظت به دست آوردیم، اینا رو بسیار به سادگی میتونیم چیکار کتلیش به دست بیاریم. نظر به این فرمول داریم n مساوی m بر m، این m کتله m کلان کتله مولکولی است، ما همیشه کتله مولکولی با m کلان نشان میدیم و اینمی m که هست در واقع کتلی است، کتلی پیشنهادی هست که در واقع در مسئله به این صورت است یا مول می باشه n مساوی m بر m و از اینجا m به دست بیاریم، این دو در هم دیگه ضرب میشه، کتله مولکولی ضرب تعداد مول های مصرفی سدیم هیدروکساید در عملیه تیتریشن میکنیم. در اون صورت خب وزن مولکولی تیزاب سرکه 60 گرم فی مول است، گرم فی مول است. واحدها را باید بسیار دقت کنیم، بی واحد در واقع هیچ کمیتی را ما نباید در واقع چی کنیم؟ حلش کنیم. و وقتی که مسئله در واقع حل میشه حتما باید کمیت های ما باید چی داشته باشه؟ بسیار واحد داشته باشه. خب 60 گرم فی مول از این هست، این هم تعداد مولش هست، مول فی لیتر است و این هم چی گرم فی مول است. مول در صورت مول در مخرج با هم دیگه میره، گرم فی لیتر چی هست؟ باقی میمونه گرم چی؟ فی لیتر، یا اونمون مولاریته به ثابتی مولاریته می باشه. گرم فی لیتر چی هست؟ به اصطلاح باقی میمونه و جواب ما به دست میاریم که میشه این ضرب اگه انجام بده میشه 1.035 گرم فی لیتر، یا ای که در واقع در 25 گرم، یا ای که در واقع در 25 گرم تیزاب در 25 گرم سرکه، در 25 گرم سرکه 1.035 گرمش چی هست؟ تیزاب سرکه می باشه که ما در واقع مسئله را از این طریق بسیار به سادگیش میتونیم چی کنیم؟ حل کنیم. و ما میتونیم بچه اینمی صورت مسئله که داریم در لابراتواری چی کنیم؟ عملی بسازیم، منتها درصد خطایش هست بسیار کم میشه. در صورتی که ما دقت کنیم درصد خطایش در واقع چی هست؟ بسیار کم باشه. من سالهای قبلا برای شاگردان انجام دادم، خیلی مثلا در واقع مسئله کرونا است خود نمیتونیم، خب منتها ما سعی میکنیم که ویدیوهای مرتبط به ایره براتون در واقع چی کنم؟ روان کنم. شما ان شاء الله دعا کنید خدا من رو توفیق بده و ما در خدمتتون ان شاء الله هستیم. ما ایره دفعه بگیریم که ذره خوبتر برای شما معلوم بشه در واقع حل مسئلهش. خب در این ویدیو بچه پروگرام این بود که در واقع یک مثال که مربوط به تحلیل حجم سنجی بود، ما براتون در واقع او را البته حل شده و اون سیستم حلش ما براتون مثلا بیان کردم. امیدوار هستم که از این ویدیوها به شما راضی باشین. انتقاد، پیشنهاد، چیزی که در واقع درباره ویدیوها یا نحوه ارسال مواد دارید برای ما در مسنجر شخصی من به صلاح روان کنیم. ان شاء الله در حد توان چیزی که در واقع از کامپیوتر بلد هستیم، چیزی که در واقع کم بیش از تدریس به صلاح یاد داریم، اون رو ان شاء الله ما براتون اجراش میکنیم. السلام علیکم و رحمت الله.